گر تو هم با چشم من بینی نگاه خویشتن، میشوی مفتون چشمان سیاه خویشتن. گرچه روشن شد چراغ جانم از انوار عشق، شمع آسا سوختم، شمع آسا سوختم با اشک و آه خویشتن. گر تو هم با چشم من بینی نگاه خویشتن، میشوی مفتون چشمان سیاه خویشتن. گرچه روشن شد چراغ جانم از انوار عشق، شمع آسا سوختم، شمع آسا سوختم با اشک و آه خویشتن. گر تو هم با چشم من بینی نگاه خویشتن، میشوی مفتون چشمان سیاه خویشتن. گرچه روشن شد چراغ جانم از انوار عشق، شمع آسا سوختم با اشک و آه خویشتن، با اشک و آه خویشتن.
پرشکسته طایرم، بستان و زندانم یکیست. بی پناه از خویشتن، هم در پناه خویشتن. رفتی ز پیش دیده و بر جان نشسته، از خاطرم چو اشک به دامان نشسته ای جان را عزیز من دور. از ما چه دیده ای؟ از ما
چه دیده ای که به 100 سوز همچو شمع آرایده خندان میان بزم حریفان خندان میان بزم حریفان نشسته جانم بر چشم غیر اگر بنشینی به دلبری اندیشه کن چو اشک که لرزان نشسته ای غم اگر چه عهد تو بشستم به می
ای غم اگر چه عهد تو بشکستم به می، نازم تو را که بر سر پیمان نشسته ای. جانم جانم نازم تو را که بر سر پیمان نشسته ای. رفتی ز پیش دیده با بر جان نشسته ای. از خاطرم چو اشک به دامان نشسته ای. ما نواسنجان خاموش خزان عالمیم، ما نواسنجان خاموش خزان عالمیم، غم فزاییم از سکوت عمرکاه خویشتن. آن شب آهنگم که در ویران غم آهنگ عشق تا سرآید شب، سرایم بهر ماه خویشتن. پیوسته دلت شاد و لبت خندان باد. شاخه گلی که نثار شد شماره 225 بود که با شرکت آقایان اکبر گلپایگانی و رضا ورزنده تنظیم گردیده. اشعار به ترتیب از کیومرث وثوقی و فرهاد. آهنگ بیات زند.
گوینده روشنک.